خب برادرای عزیز، قول یکم قول مذهب امام ابو حنیفه و قول احمد مذهب حنبلی ها بود و مذهب اهل حدیث و مذهب ظاهری ها، یعنی می شود گفت جمهور علما، اکثر علما، حنفی ها، حنبلی ها، محدث ها، ظاهری ها. قول دوم قول شافعی ها، قول سوم قول مالکی ها. و بعض علما از مذهب امام احمد فرق کنونیدن بین زنها، گفتن که اگر زنهای پیرکی باشد، از حیض ماندگی باشد، زنهایی که چهرش خشرونه پیر شدگی، کی بیند نمیخواد به زنی گیرد، مثلا پیر شدگی هیچ نمانده است، همیها اگر محرمش نباشد به حج سفر کند میشد. این هم یک قول است، یعنی جدا کردن بین زنها. و بعضی علما میگن که نه، میگن همین جدا کردن درست نیست. میگن برای آنکه لکل ساقطة لاقطة، میگن هر چیزی که به کوچه افتیده است گیرندش دارد. میگن مثلا به کوچه $1 غلطت های میگرفتگی ها، شاید کودکا گیرد. $10 غلطت میگرفتگی ها هست، تیلا غلطت میگرفتگی ها هست، مثلا یک برد نان غلطید میگرفتگی هست، یک دانه خرما افتید میگرفتگی هست. لکل ساقطة لاقطة، هر یک چیزی که به زمین می افتد به خودش مناسب همونه میگرفتگی ها. ممکن 100 کس میگذرد نمیگیرد، اینکه یک کس یافت میشد که همین نمیگیرد. همین چیز برای همون در کار است. اون کمپیرا هم بعضی موسفیدا در کار است. میگن یعنی این قاعده برای هر یک چیزی که به زمین افتیده است گیرنده دارد، یعنی که زنهای هم خیلی میگن و زنها در نظر 100 کس بینور باشد یک زن، اینکه هر یک آدمی که براش همین معقول است، میگن احتمالی در سفر در فتنه گرفتار شدنش هست. میگن بنابراین این جواب آنها هست. خب به هر حال مثال من یک سوال عقلی میدهم برای این برادرها، سوال عقلی بگذار من زنهایم اگر تماشابینا باشند جواباتون آماده کنید. مسئله که به شما سوال میتیم برادرایی که در این پایان هستید، مثلا زنتان یا زنی یک آدم گفت که مردک گفت من باید به طبابت خانه روم، دختر به نزد طبیب روم. مردک تلفن بازی کرد است، رو گفت. زنک برآمد، خی ماشین دار باشد ماشینش قطعی، ماشینش نباشد تاکسی میشیند یا مارشروتکا میشیند. مارشروتکا کشیش زنکو میدن تو نه 2 ساعت تیار میشد کوچه برو دگر. یک آدم دویده اجاش خستو زنکی خوشرو جا داد. شما خواننده شده تلفن بازی کرده کیم کدام زنکا کتی نوشته و زلی شما دیگه کسا او خرج جوات کرده است. بعد دکتر برافت که یک کس آچرتش داد، نوبتش داد، طبیبم همین میدانیده. مردک زنک بیند بسیار همین گپ زنیش و رویش و همش دیگه میشد، خودش ناز نشون میداد تا همون یگان چی از همون زنک رسیده نه. بعد گرفتن سانی بینید که یک خلیب می آورده است، یک هفته یک بار زن خبرگیری و یک خلیب کتی می آمده است، نسال الله سلامت و العافیه. بعد زن گرفتن، تا زن گرفتن سخی و کریم بود. خیلی زنک ببینه تا دکتر رفت، دکتر دارو نویست، از دکتر برآمد چی در آمد. من در زندان یک برادری دارو فروش که نشستم، اون دارو فروش زیناهایی کرگیش نقل کرده داد به من. در طول دارو فروشیش چند زنک زینا کرگی، همون زنکا آمده داروی میخریدگی، همین که گپ میگرفتگی، تلفنش میگرفتگی، این داروی چه خیلی کرده استفاده برم، تلفنتون تید به من یک دنیا گپ. دارو فروش که دیشناس اونجا میبرد با تاکسی میشیند یا اتوبوس میشیند، خانه میبرد شما بازی کرشته تلفن بازی. خب این یک مردک. یک مردکی دیگر زنش گفت که مردک اجازه ده که من دکتر روم، بیمار هستم باید نزدیک قبول دکتر روم. گفت که تیار شو، من خودم برده میبرم با ماشینم. گفته خدای زنش برده آورد. حالی همین شهر، حالی سفر نه 1000 کیلومتر، 10,000 کیلومتر برده زنش در آورده. طبیب نازش به استاد خودش
الکی وقتی محرم باشد مرد نگاه کرده نمیتوند. نگاه میکردگیشم حرکت میکند، یعنی چشمی شوهرش فریب داده نگاه کند یا نگاه نکرده نمیتوند. انا زنش برد کارش بود کرد آورد به خانه. خب سوال کدامی همین دوتا مردک کارش توغری؟ سوال آسان صنفی یکو، لیکن من مجبورم همین سوال یابار تیم. چونکه آدم ها وقتی که به حج نره و زند گویی دگر شما سخت میگیرید این و آن و یک دنیا دلیل ها میبیرم. یعنی برادر کدامی همین دو مردک کارش توغری؟ ابن سعدی پرسید برادر یابار. بله از برادر علی شروع میکنیم. حضرت جان همین حدیث ها را هم از خانه را خویده در دهن ما داده سن قبل دیام. سلام علیکم. بله برادر فقیه. بله استاد قال دیوم دو بله برادر فیردوسی شما بگید. استاد عزیز این سوال بسیار این مدعا شد که همین هفته گذشته همین مسئله جو گپ شد. همین برادر دوم میگه زنش خودش برده میبرد، باید همه شود. هر یک مرد، هر یک مرد مسلمان باید و شاید زنش قتیش برد کجا در کار باشد گشت بیارد. بله بله برادر هارون. بله یک بار دیگر السلام علیکم. بله همین برادری که آخران گفتید باید خودش برد، همسرش رو باید خودش بیارد. بله برادر تجیکی. سلام علیکم ابودیم. بله نام مردی در رقم دیوم، یعنی که با هر کس زنهای خودش مقصد برای پیش هر یک بودن بگونه. بله برادر معروف خوجه. با بار دیگر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قول دیوم. بارکم الله، بارک الله لکم. خب و بارک الله فیکم. خب واقعا برادر از این مسئله که برای من گفتم که تا اینکه صورتی مسئله واضح شود، ببینید در داخل یک شهر حال زنکا اومده همه گپه نمیگه چوش به دلیشون غش نکند گفته. چون که من میفهمم، برای من سوال میتد که من کتیم خیلی حادثه ها شد، آیا به شوهرم گویم یا نگویم. زنک همی اخوانش که بر اومد، من در مکه مکرمه یا زنک تاکسی میشند یک جا میبیاد 10 کیلومتر یا 3 کیلومتر تاکسی است، میگوید که زن شوهر داری یا نه. در همه جا همین، از این یگان چیزی پنهانی نیست. همین مردها مثل گرگ به زنها گپ میپرتاین. همین خیلی است یا نه؟ من خودی برادرها خداتان میدانید. شما تصور کنید یک زن از همین خانهش میبرد تا همون بازار میرد، مثلا تا گشته آمدن چند تا مردکه با میخورد. حادثه هایی که شد، بعد مثال مردک با خبر شد آمده و مردکه کشت است. چی فایده؟ و مردکه کشت، خودش زندان رفت، این زنک با آزاد همه کارا کرده گشته میگیرد. بنابراین برادرها اناکون وقتی که در داخل یک شهر زنک اگر یک بازار برفته بیاد 10 مردکه دیده میبیاد، چند تاش که ممکن شناس شد، چند تاش به تلفنش تیاد. بعضیش هم تو برای وای ما وقتی نوبتتون اومد مثال بعد میدونم یا زنک میرد برای دین رجدنی دخترچه، شوهرش در رسیه کامره چی زکاس کرده میبیاد که همین دخترچه هم 1 ساله شده کشنده به نوار گرفته مونیم کلان شود نشون میتیم این 1 سالگی این 2 سالگی گفته. کامره چی میبیاد عمده نوار رو میگیرد، زنک بچهش سر و لباساش میپوشند، هر خیل جاها میبرد، کامره چی سیومکه میکند. بعد میگوید که خیر نوار که تیار شد من به شما زنگ میزنم. میگوید نمره تلفن زنکه میگیرد، شوهر در رسیه. اینا کم کم علاقه پیدا میکنن. بعد شوهرش من زنگ زده میپرسد که همون کودک ابورت کنیم یا خیلی حادثه شده است یا ابورت کردن اجازت است. گفته میپرسد سرشویش از کجا شد. من هم مثال کسی که به دین عمل نکند. دین مجبوری نیست. فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. کسی خواهد مؤمن شود، کسی خواهد مؤمن نشود، کسی خواهد طبق دستور شریعت کار کند، کسی خواهد عمل نکند. شما گمانی بعد میکنید تان
دل تازه باشد. بگذار دل تازه باشد، سر دادمونت زنتون بیلجام. انا سانی گریه و پشیمانی و 4 بچه دارم و این کار کرده سو چیکار کنم داملو جدا شوم یا نه، یا طلاقش دادم ولی فعل منده یا کن فکر کنم 4 بچه دارم خیلی بخشیدم گناهشه زندگی کنم میشد یا نه. گفته میپرسم. برای همین برادرها عزیز همین روزا نشدن بعد حاضر بی اهمیتی نکنید. ولی بسیار بعضی زنکای هم زبان درازی میکند با میگوید که آخر این شوهر میگوید به من نگاه نمیکرد، گپ میزدم گوش نمیکرد، تلفن میکردم تلفنم زنید میداد، من اهمیت نمیداد، پول نمیداد، هیچ کار نمیکرد. خیلی مردک من بسیار حرمت کرد. میگوید خیلی همین خیلی شد. یا میگوید که اگر تو من ناز میپاییدی ناز نگاه میکردی من به همین راه نمیرفتم. گفته که شوهر گناهکار میکنه. این از یک جهت درست میگوید. یعنی من طرفدار مردهای گرفتنی نیستم، با برعکس قصدیم که مردها وقتی که زنی شما به کار خطا رفت شما گناهکارید، شما بی اهمیتی کردید. ولی بعضی زنها نوشتیان که شما فقط طرفی مردکای میگیرید. نعوذ بالله. این شریعت است. این طرفی من مرد باشم باید طرفی مردهای گیرم، یا زن باشد آدمی دعوتگر طرفی زنهای گیرد؟ نه، طرفی حق باید باشیم. مردها ناحق باشند باید بیان کنیم، زنها ناحق باشند بیان کنیم. بنابراین برادر عزیز بی اهمیتی نکنید تا برای همسران. اکن ببینید یک زن در شهر خودش تا یک بازار رفته آمدن اینقدر به بلاها گرفتار شدنش ممکن باشد. به حج راه دور چه حادثه ها میشد؟ بیمار میشد زن. من زنهای بیمحرم دانشجو بودیم، زنک بیهوش خواه رفته است، همچون ترجمان همچون هم هیچ کسی دیگه ندارد، مجبور می بردیم به بیمارخانه ها. محرم نه فقط ببینید، حتی پیامبر صلی الله علیه و آله حدیث عمرو بن شعیب از پدرش از بابایش از پیامبر صلی الله علیه و آله روایت می‌کنه الراکب شیطان و الراکبان شیطانان و ثلاثه رکب. یک نفر آدم سفر کند و شیطان است. یعنی یک نفر مرد باشدم، یک نفر آدم سفر ببرد و شیطان است. دو نفر راه ببراید و شیطان است. سه کس اگر راه ببرد اونا مسافر هستند. یعنی یک آدمی مرد، یک جوانی 25 ساله 30 ساله هم تنها سفر نکند. گفتم مرد تنها سفر نکند. برای چی؟ خوف و خطر دارد. به هر حال سفر به دیگر کشور میرید، غریب میشید، در اونجا مثلا چی حادثه های روی میدهد. یعنی برای مرد اجازه ندارد. حالا همین سفری حج به من راضی نیستم که یک انسان پدری 50 ساله یا 70 سالش فرستاند. پدری که یگان بار حالی این خیلی جاهایی ندیده است، زبان نمیداند، جای نمیداند، یک موی سفید فرستاندن من راضی نیستم. باید یک فرزندش یک نبیرش همراهش برده خدمت کنه. مانید حالی زنک اون طرف مانید. یک موی سفید باید رفته خدمت کردن. که اون نمیداند بیچاره گم میشد. احوالشون بینید. من کسانی که حج کردن وادی عرفات و مزدلفه و مینای دیدن، یک علامت قیامت است. یک قیامت میبینید در اونجا. در قیامت او پدر از پسرش میگریزد، از همسراش و فرزنداش میگریزد. یک نوع قیامت است حج. بنابراین تنها فرستانیدن موی سفیدها و پیران سالها و بیمارها خوب نیست. چی جای زنها که همیشه حاجت به مرد دارد. بنابراین برادرای عزیز خوب فهمید. بعضی زنها بسیار می نویسند که آخه من شوهر ندارم، آخه من چی ندارم. اگر روید با مثلا من این روایت ها هست، فتواها هست. همین عالمای هم از جهتی زنک تنگ کردن و عذاب دادن نگفتیان، از جهتی مهربانی گفتیان. زنهای عزیز شما یک کس همین خیلی که گفتیم به بازار برده بیارد ماشینش کتی دخترخانه و برده بیارد خوب است، یا خودتون رفته بید خوب است. در خونکی ها اتوبوس پایید، مارشروتکا پایید، در گرمی ها در هواهای گرم، یا در همین ماشین خنک خطی شوهرتون رفته بید یا خطی فرزندتون خوب است.
حجم همی خیر شریعت هیچگاه برای خلق ضرر بدی مزنینی مشقت نمیخواهد مهربانی میخواهد و زن به همین چیز حاجت دارد زن رو باید یک کس خدمت کند زن نازک است پیامبر صلی الله علیه و آله زنها مانند شیشه هست شیشه کمک اگه احتیاط نکنید میشکند در بالای شطور زنها بود یک آدم سرود میخوان رفقا بالقواریر گفتن به شیشه ها ملایمی کن گفتن یعنی سرود نخوان که سرود خواند شطورها تیز حرکت میکرد وقتی که تیز حرکت میکند زنهای خوردگیش به دهانش میبیاد در بالای شطور همین خیلی عذاب میکشد نگه شیشه های احتیاط کن گفتن با نشکند یعنی زنها نازک است زنها باید احتیاط کرد حمایه کرد خدمت کرد به زنها این مهربانی هست یا سختگیری و ظلم است برای زنها